امشب در 24 ترامپ میگه اگر تهران مذاکره مستقیم نکنه اتفاقات خیلی بدی برای ایران میفته. But if we don't work it out, bad things are going to happen to Iran. Okay, thank you very much everybody. رئیس جمهوری آمریکا تاکید کرده همچنان ترجیح میده مسئله از طریق مذاکره حل بشه. اگر به حریم ایران تعرض کنند مثل جرقه‌ای در انبار باروت است که کل منطقه را خط و نشان رئیس مجلس در راهپیمایی روز قدس. قالیباف میگه در صورت تعرض پایگاه‌های آمریکا در منطقه نابود میشن. و کاخ سفید میگه حوثی‌ها بعد از تحمل ضربات سخت آماده صلحن. به گفته دونالد ترامپ حملات آمریکا به یمن بی‌وقفه ادامه داره. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در حالی که کانال 11 تلویزیون اسرائیل گزارش کرده واشنگتن در حال مذاکره غیر مستقیم با جمهوری اسلامی از طریق عمانه و مقامات اسرائیل هم در جریانن، لحظاتی پیش دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا گفت اگر با ایران مذاکره مستقیمی صورت نگیره به گفته او اتفاقات بسیار بدی برای این کشور رخ میده. بذاریم ببینیم چه اتفاقی داره میفته. ما داریم گزارش‌ها رو رصد می‌کنیم. اونا پهپادهای زیادی تولید کردن. همینطور پهپادهای موثری دارن که تاثیرگذارم بودن. ایران جایگاه ویژه‌ای تو لیست کارهای من داره و تحت نظرشون دارم. جزء اولویتامه. احتمالاً میدونین که من به تازگی نامه‌ای براشون فرستادم. بهشون گفتم باید تصمیمتون رو بگیرید. یا اینور یا اونور. بیاین صحبت کنید یا اگه مذاکره رو رد کنین در این صورت چیزای بدی اتفاق میفته برای ایران. من نمیخوام این اتفاقات بیفته. سمیرا قرایی خبرنگار ما از وزارت خارجه آمریکا با ما. سمیرا، همونطور که گفتیم این حرفایی است که دونالد ترامپ همین لحظاتی پیش زده. قبلا هم کم و بیش اشاره مستقیم این چنینی کرده بود که یا مذاکره بکنن یا احتمال داره که واکنش نظامی از سوی ایالات متحده آمریکا متوجه تهران بشه. الان میگه که اتفاق بسیار بدی برای ایران خواهد افتاد. فرداد اولین واکنش رسمی هست که ما از سمت رئیس جمهور داریم بعد از اینکه عباس عراقچی آمد گفت که نامه خودشون رو در جواب نامه ترامپ تحویل عمانی ها دادند. امروز تنها آقای ترامپ یک برنامه رسانه‌ای عمومی داشت. پیش از اینکه راهی فلوریدا بشه قرار بود که یک قاضی رو در کاخ سفید مراسم سوگندش رو انجام بده و در اونجا برای حدود نیم ساعت با روزنامه‌نگاران و خبرنگاران صحبت کرد. آخرین سوال راجع به پهپادهای جمهوری اسلامی بود و اینکه این پهپادها چطور دارن اوکراینی‌ها رو میکشند که از اونجا آقای ترامپ آمد پل زد و راجع به جمهوری اسلامی، راجع به مذاکره و نامه خودش صحبت کرد. به روشنی داره میگه به دنبال مذاکره است و میگه ترجیح میده که با جمهوری اسلامی از طریق دیپلماسی به یک تفاهم برسه و اگر این اتفاق نیفته برای جمهوری اسلامی بسیار بد خواهد بود. یعنی چند بار همین رو تکرار میکنه. نکته اینجاست که در این هفته‌های اخیر، در ماه‌های اخیر آقای ترامپ هر بار که خواسته اون سمت مذاکره رو بگه، یعنی این سکه اگر یک سمتش بحث دیپلماسی باشه سمت دیگر ما به عنوان گزینه نظامی مدام ازش صحبت میکنیم، ولی آقای ترامپ در زبان خودش همواره میگه اتفاقات بسیار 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 بدی برای جمهوری اسلامی خواهد افتاد. این به روشنی به ما نشون نمیده که آیا مسئله بحث حمله نظامی به تاسیسات هسته‌ای، به تاسیسات موشکیه یا چیز دیگری آقای ترامپ در ذهن داره و همواره همین جمله رو تکرار میکنه وقتی میخواد اون طرف روی مذاکره رو بگه. پس فعلا این رو داریم به عنوان واکنش رسمی. از طرفی اشاره کردی به اخباری که کانال 11 اسرائیل منتشر کرده. رسانه‌ای این کان 11 رسانه‌ای است که به هر حال اخبارش اغلب در بسیاری از موارد اخبار کاملا معتبری است، اما در رابطه به این خبر نمیشه این رو 100% گفت، ولی میگه که ایالات متحده و جمهوری اسلامی همین الان در عمان به شکل غیر مستقیم دارن با هم صحبت میکنند. این
چیزیه که باید منتظر بشیم ببینیم که آیا مقام‌های ایالات متحده تایید رسمی میکنن یا نه. آقای ترامپ در صحبت خودش به چنین چیزی اشاره نکرده و همچنان داره میگه که بیان با ما صحبت بکنند. از سمت جمهوری اسلامی صحبت‌های انجام شده. به عنوان مثال این بحثی که عمان رو انتخاب کردن خودش محل سوال، محل بحث است، به این خاطر که ایالات متحده نامه رو داد به امارات متحده عربی، دادن به انور قرقاش نزدیک به محمد بن زاید بیاره به ایران. میدونیم بن زاید هم به هر حال بسیار به دولت ترامپ، چه دولت قبلی، به خانواده ترامپ، به جرد کوشنر، به تمامی اطرافیان آقای ترامپ، محمد بن زاید بسیار نزدیک، شبیه محمد بن سلمان. اما جمهوری اسلامی برای جواب دادن نرفت سمت امارات، رفت سمت عمان. آقای عراقچی حالا یک صحبتی با تسنیم کرده، میگه حسن نیت وجود داره که ما به عمانی‌ها حسن نیت داریم، یک اعتمادی وجود داره که جمهوری اسلامی ترجیح میده عمان رو این وسط میانجی بکنه و به نظر میرسه که اون اعتماد رو به معتمد آمریکا یعنی امارات متحده عربی اینها ندارند. اینها اظهارات آقای عراقچی هست در رابطه با عمان. عمان میدونیم در 2011 2012 در دوران اوباما پیش از اینکه مذاکرات مفصل و چند جانبه برجام شروع بشه میانجی بود. سلطان قابوس آن زمان بین جمهوری اسلامی و ایالات متحده گفتگوهای مفصلی مخفیانه کردند. اون زمان هم علی خامنه‌ای مدام میومد میگفت ما با آمریکایی‌ها صحبت نمی‌کنیم و اون گفتگوها نتیجه شد مذاکرات برجام. این بار ولی بعیده که چنین نتیجه‌ای رو ما شاهدش باشیم. آقای ترامپ 2 ماه ضرب الاجل داده جمهوری اسلامی فکرش رو بکنه، تصمیمش رو بگیره، یا این یا اون، همون چیزی که خود آقای ترامپ هم در این آخرین صحبتش فردا بهش اشاره کرده. ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگار ما در وزارت خارجه آمریکا از واشنگتن دی سی. همزمان در ایران در واکنش به هشدارهای واشنگتن، وزیر خارجه جمهوری اسلامی گفته تهران به هیچ عنوان تحت فشار و تهدید مذاکره نمیکنه. فرمانده کل ارتش جمهوری اسلامی هم گفته نیروهای مسلح خودشون رو برای بالاترین سطح تهدیدها آماده کردن. رئیس مجلس جمهوری اسلامی هم گفته تعرض احتمالی آمریکایی‌ها مثل جرقه‌ای در انبار باروته که کل منطقه رو منفجر میکنه. آمریکایی‌ها خودشان می‌دانند که چقدر آسیب پذیرند. اگر به حریم ایران تعرض کنند مثل جرقه‌ای در انبار باروت است که کل منطقه را منفجر می‌کند. آن وقت پایگاه‌های آنها و متحدانشان در امان نخواهند بود. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ما. آقای نامور حقیقی، تهدیدها از دو طرف داره به بالاترین سطح میرسه. شنیدیم چند لحظه پیش دونالد ترامپ گفت که اتفاقات بسیار بدی برای ایران خواهد افتاد اگر به یک توافقی نرسند. در تهران هم دیدیم که قالیباف و دیگران چه اظهاراتی در مورد آمریکا و پایگاهاش در منطقه دارن میکنن. آیا همه این سنگ‌های بزرگ نشانه نزدن هست و فکر میکنید که اونطوری که کانال 11 اسرائیل داره گزارش میده این مذاکرات در عمان اگر درست باشه فصل جدیدی در چانه‌زنی‌های تهران و واشنگتن هست یا داریم به لحظه برخورد نزدیک میشیم؟ بله، با سلام خدمت شما جناب آقای فرزاد گرامی و شنوندگان و بینندگان تلویزیون اینترنشنال. خب همونجور که شما فرمودید به نظر میرسه دو طرف آرایش جنگی گرفتن. آمریکا نیروهای خودش رو، نیروهای هوایی دریایی خودش رو داره کم کم برای منطقه وارد میکنه که میتونه زمینه ساز تدارکات برای یک درگیری گسترده باشه. ایران هم به لحاظ لوجستیک هم به لحاظ پدافندی عملا خودش رو آماده برای این درگیری میکنه. حالا یه سری رجزخونی‌های کردی هم مطرح میشه که حالا اونم تبلیغاته و در این حال صحبت خامنه‌ای در مورد مسئله آمریکا در مقایسه با گذشته لحن ملایمتری داشت، لحن تندتری نداشت. یعنی به نظر نمیرسید که لحن تندتری باشه. اما ایران برخلاف سال 1398 که نامه ترامپ رو که بسیار نامه به نظر میرسید نامه بسیار سخاوتمندانه بود، بحث عادی سازی رابطه، بحث همکاری‌های اقتصادی و امنیتی بود و خواستار توافق جدید بود رو رد کرد، گفت چیز به جواب نداره، ارزش جواب دادن نداره. ولی خب این نامه که هم تهدید داره، حالا پیشنهادهای مشخصی برای رفع تحریم هم توش نیست. ایران جواب داده. به نظر میرسه که ایران آماده است برای مذاکره مستقیم غیر مستقیم و حالا
اگه مذاکرات غیر مستقیم ممکنه پیش بره، وقت ممکنه تبدیل بشه مذاکره مستقیم. در این حال به نظر من حاکمیت ایران فاقد توانایی برای ایجاد ابتکار عملهای جدید بود که بتونه فضا رو از تنش کم کنه، مثل دعوت آقای ویتکاف به ایران یا تاکر کارلسون که برخی از روزنامه‌نگاران و خبرنگاران هم در مطبوعات ایران پیشنهاد کردن، ولی به نظر میرسه حکومت به خاطر بدنه هوادارانش، به خاطر شعارهایی که داده، اسیر این مجموعه است و توانایی ایجاد ابتکار عمل نداره. طبیعی است برای آقای ترامپ هم ورود به درگیری به نظر من با توجه به اون چپترهایی که در حوزه اقتصادی باز کرده با کشورهای مختلف سودی نداره. آقای ترامپ سری قبل میگفت که ما هر حمله ای رو بخوام محل کاری انجام بدیم هزینهش رو باید پرداخت کنن. حالا مشخص نیست که آیا این رو میخواد با هزینه خودش انجام بده، آمریکا انجام بده، یا اعراب دارن کمک میکنن که من بعید میدونم. اما به هر حال نمیشه اینم گذشت که اسرائیل به هر حال این اعمال فشار داره میکنه که با توجه به ضعیف شدن کارتای ایران موقعیت مناسبی است که بتونن از ایران امتیاز بگیرن. ایران در مورد هسته‌ایش آماده امتیازات بزرگ هست، اما به نظر نمیرسه در مورد مسائل منطقه‌ای و مسائل موشکی حاضر بشه گفتگو کنه با آقای ترامپ. حالا باید ببینیم که آقای ترامپ راضی میشه به مذاکره غیر مستقیم، یعنی ببینه که وضعیت چطوریه یا نه فقط میخواد به همین به لحاظ فرمی وارد مذاکره مستقیم بشه. اگر یادتون باشه دفعه قبلی که آقای ترامپ نامه‌ای به علی خامنه‌ای فرستاده بود به واسطه شینزو آبه، پاسخی دریافت نکرده بود. همین که الان از طریق عمان پاسخی به ترامپ دادن آیا نشانه نیستش که شاید جمهوری اسلامی علیرغم اظهاراتی که در فضای عمومی میکنن شاید خیلی هم بعدش نیاد که مذاکرات رو شروع بکنه با آمریکا؟ بله، شرایط خیلی تغییر کرده. موقعیت ایران بسیار تضعیف شده، در منطقه موقعیت ایران بسیار تضعیف شده. حزب الله و حماس و حالا حتی حوثی‌ها، حتی تو عراق، همه سوریه هم که سقوط کرده، تمام کارتای منطقه ایران به طور قابل توجهی ضعیف شدن و حداقل اینی که کارکرد موثری نمیتونن داشته باشن در هر چالشی. دومی که به لحاظ اقتصادی کشور بسیار موقعیت خطرناکی داره و آماده یک انفجار اقتصادی و تورمی است. جامعه به شدت ناراضیه در مقایسه با اون سال. چالش‌های سیاسی میان مردم و حکومت بسیار افزایش پیدا کرده. جامعه به شدت ناراضیه، قبول نداره. ترس مردم ریخته، لایف استایل و سبک زندگی مردم کامپلت متفاوت شده. از طرف دیگه خود بلوک قدرت ایران هم برخلاف گذشته بسیار منشق، دیدگاه‌های مختلف وجود داره. مسئله جانشینی هم بسیار جدیه برای حکومت. اگر وارد درگیری بخواد بشه، عملاً مسئله جانشینی و پلنی که برای جانشینی تهیه شده اونا هم به قول معروف کنار گذاشته میشه. و از همه مهمتر این است که دولت ترامپ موقعیت مستحکمتری داره نسبت به سال 98 و تهاجمی تر شده. اسرائیل هم تهاجمی تر شده. بنابراین به نظر میرسه که خطر رو متوجه شدن، ولی من فکر میکنم حکومت هنوز اندازه خطر رو، ابعاد خطر و حمله و ابعاد اقداماتی که آمریکا و اسرائیل میتونن علیه ایران انجام بدن رو درست ارزیابی نکردن یا کمتر از حدش انجام کردن. به خاطر همین هم در پاسخ برای انجام ابتکارهای دیپلماتیک مثلا تلفن زدن آقای پزشکیان به ترامپ یا حتی دعوت از افرادی مثل آقای ویتکاف و تاکر کارلسون به ایران و یا قبول مذاکرات مستقیم دارن کاهلی میکنن. طبیعتا در نهایت حکومت راهی به جز مذاکره مستقیم نخواهد داشت. نه فقط مسئله آقای ترامپ نیست، تجربه تاریخ راه بین‌الملل نشون میده که مذاکره مستقیم هست که میتونه چالش‌ها رو حل بکنه. اینا حتی با بایدن که به هر حال نوع رویکردش هم متفاوت بود حاضر نشدن مذاکره مستقیم بکنن و به خاطر همون عدم مذاکره مستقیم کلی فرصت ازشون در رفت و جایی که موقعی که توافق آماده شد روی میز جنگ اوکراین رخ داد و نتونستن کاری کنن. من فکر کنم حکومت آماده است. حالا باید ببینیم ارزیابی دولت آقای ترامپ برای شروع مذاکرات غیر مستقیم که به مذاکرات مستقیم ختم بشه چطوری است. چون من فکر کنم در مورد هسته‌ای
اگر مطمئن بشن فقط هسته‌ایه آمادن که مذاکره مستقیم هم بکنن، علیرغم شعارهایی که دارن میدن، چون همین الان هم عقب نشینی کردن. چون اولش گفتن کلا مذاکره کاری غیر شرافتمندانه، الان قبول کردن مذاکره غیر مستقیم کنن. مذاکره فرق نمیکنه مستقیم غیر مستقیم، از جنبه روابط بین‌الملل و از جنبه دیپلماتیک هیچ تفاوتی نداره که شما به طرف مقابلش اگه در مورد قلدریش مثلا میگیم ما به خاطر قلدری مذاکره نمی‌کنیم، بنابراین مذاکره غیر مستقیم هم معنی نداره. و این که قبول کردن مذاکره غیر مستقیم، به نظر میرسه که متوجه شدن شرایط خیلی خطرناکه. تهدیداتی که در مورد زدن آمریکایی‌ها میکنن اونا بازی مرگه. یعنی اگر جمهوری اسلامی بره به سمت اینی که در مقابل اقدامات آمریکای اسرائیل پاسخ سنگین بده، که به هر حال تواناییش هم داره، اما قطعاً تمام زیرساخت‌ها و آینده ایران از بین خواهد رفت. حالا همه اینا برای این دو تا موضوع است که هیچ ربطی هم با تمامیت ارضی و توسعه ایران نداره. بحث غنی‌سازیه که میلیاردها دلار خسارت داره. شما از فردا غنی‌سازی نداشته باشید هیچ اتفاقی در اقتصاد ایران نمیفته، نه نسبتی با تمامیت ارضی ایران داره نه توسعه. چون میدونید که بجز یه مقداری کمی که توی راکتور تحقیقاتی امیرآباد استفاده میکنن، این غنی‌سازی هیچ استفاده نمیشه. علاوه بر این مسئله نابودی اسرائیل هم یکی از غلط‌ترین سیاست‌هایی است که هیچ نسبتی با تمامیت ارضی ایران نداره. یعنی این نابودی اسرائیل نه از جنبه قانونی، نه از جنبه ایدئولوژیک، هیچ چیزی، نه از جنبه مبانی قانونی، نه رأی مردم، نه از لحاظ حساب کتاب امنیت ملی، نه نسبتی با امنیت تمامیت ارضی ایران داره و توسعه. بنابراین اگه حکومت وارد همچین درگیری بشه، اون موقع این قضاوت تاریخی در موردش خواهد بود که برای دو موضوعی که واقعا هیچ نسبتی نداشته کل کشور رو قربانی کرده. من فکر کنم تو بلوک قدرت هم متوجه این شدن و به هر حال به نظر میرسه گام به گام شاید تغییر موضع بدن. در گام بعدی من فکر میکنم اگر مذاکرات غیر مستقیم شروع بشه و مطمئن باشن در مورد هسته‌ای، مذاکرات مستقیم هم بکنن. حالا بستگی داره که آقای ترامپ در پلن کلیش چقدر میخواد در مورد ایران هزینه کنه. به هر حال اگر در مورد ایران بخوان درگیری همه جانبه صورت بگیره، قطعاً موقعیت آقای ترامپ رو در مقابله با مسئله چین تضعیف خواهد کرد. ایران میتونست قبل از اینکه آقای ترامپ در مورد غزه یا در مورد مسئله اوکراین به چالش‌هایی بخوره که الان خورده، میتونست اولین گام رو برداره و امتیازات بیشتری بگیره. و اگر همیشه اینا بعد خوب شروع میکنن، بعد ادامه میدن، فاجعه آمیز تموم میکنن. امیدوارم این بار این اتفاق نیفته. جمله کلیشه‌ای شاید باشه، ولی واقعا روزهای حساس و سرنوشت سازی در انتظار ایران و منطقه است. ممنونم از شما علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. رئیس جمهوری ایران میگه در نتیجه حملات این کشور حوثی‌ها ضربات سختی خوردن و خواهان آتش بسن. دونالد ترامپ تاکید کرده حملات اخیر به مواضع این گروه بسیار شدید بوده و اونها میخوان برای صلح مذاکره کنن. در آخرین حملات شدید هوایی آمریکا علیه مواضع حوثی‌ها، سایت‌های نظامی، انبارهای اسلحه و مراکز کنترل در چند فرماندهی حوثی‌ها ضربه خوردن و چند فرمانده حوثی‌ها هم کشته شدند. من اونجا نبودم، اما میتونم به شما بگم که نتیجه باور نکردنی است. چون حوثی‌ها میخوان یه کاری انجام بدن. اونا میخوان بدونن ما چطور متوقف میشیم. میخوان بدونن آیا میتونن صلح کنن. حوثی‌ها خواهان صلح هستن، چون این حملات داره اونا رو از بین میبره. حملات بسیار بسیار قوی بودن. حوثی‌ها مشتاق صلحن. اونا برای جهان کابوس وحشتناکی هستن. آدم‌های زیادی رو کشتن و به کشتی‌ها حمله کردن. من فقط میتونم بگم که این حملات هر روز و هر شب ادامه داره. این حمله فقط یکی از حملاته، فراتر از انتظاراتمون. ما به اونها با موفقیت ضربات سختی زدیم. خبرنگارمون آرش علایی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، تبادل آتش به حوثی‌ها کم نبودی، چه از سمت آمریکایی‌ها، چه در مواردی از سمت اسرائیلی‌ها، چه در گذشته از سمت سعودی‌ها، ولی به نظر میرسه که این کارزار اخیر آمریکا خیلی قوی‌تر بوده و به نظر میرسه که ضربات معناداری به حوثی‌ها وارد کرده.
ببین از سه جهت متفاوت بوده است. این تحلیل مطبوعات آمریکا است. مثلا بیزنس اینسایدر یک گزارش زده است در مورد حملاتی که امروز صورت گرفته است. خود آقای ترامپ خیلی راحت و خوب توضیح داد این داستانی که این حملات چگونه اتفاق افتاده است. در ساعات اولیه بامداد روز جمعه 40 هدف رو مورد هدف در واقع امریکایی‌ها بهشون حمله کردند. تعدادی از اینها انبار بودن، انبار مهمات بودند، یک سری از سایت هایی بودند که هوتی اونجا آموزش میدهند. ولی این تفاوت عمده که بیزنس اینسایدر میگوید وجود دارد این دفعه این است که رهبران اصلی هوتی ها رو آمریکایی ها میدونستن در هر لحظه کجان. اگر به اون چت کذایی روی اپلیکیشن چت که از اعضای ارشد دولت ترامپ منتشر شده است نگاه کنید، در انتهای اون چت آیپی تکست وزیر دفاع میگوید که اون رهبر هوتی که ما داریم ازش صحبت میکنیم قرار است 2 ساعت دیگر خونه دوست دخترش باشد. در اون چت میگویند و بعدم 2 ساعت بعد میگویند ما دیدیم وارد خونه دوست دخترش شد. بعدم میگویند ساختمون کاملا تخریب شد. که آقای جیدی ونس هم میگوید دستتون درد نکنه و اون فیست بامپ و پرچم آمریکایی معروف رو میفرستن. الان فناوری هایی که آمریکایی ها دارند مدت هاست، حتی شرکت های کامرشال، اینا ماهواره هایی هستن که در طول اگر نگیم هر دقیقه هر ساعت دارن زمین رو رصد میکنن، عکس میگیرن از تمام زمین، تمام موجوداتی که تقریبا از 15 سانت بزرگتر باشن در دوربین این ماهواره ها دیده میشوند و در هر لحظه آمریکایی ها میدونستند که این رهبران هوتی ها کجا هستند، در هر لحظه اطلاع داشتند که کجا هستند. این چیزی است که بیزنس اینسایدر میگوید دلیل اولی است که تفاوت دارد. دلیل دومی که تفاوت دارد، بیزنس اینسایدر میگوید شباهت حملاتی که آمریکایی ها دارن انجام میدهند از لحاظ تاکتیکی با اون چیزی است که اسرائیل علیه حزب الله انجام میدهد در طول 6-7 ماه گذشته. یعنی چی؟ یعنی ما دیدیم حزب الله قبل از اینکه بخواد حمله بشود به مواضعش، اول اسرائیلی ها رفتن سراغ اعضای ارشدشون، اول رفتن اون پیجرهای معروف رو که تونسته بودن پیدا کنن، اونها رو رفتن در واقع یه کاری کردن که دو دست بیش از هزاران نفر از اعضای حزب الله بترکن. خب میدونید اینا چقدر باید میرفتن میجنگیدن، یکی اینا رو از تو سوراخ میکشیدن بیرون، بخوان دونه دونه شون رو بکشن. با یک فکر نوآورانه 1000-2000 تا دونه جنگجوی حزب الله از کار خارج شدن. همین کار رو بیزنس اینسایدر میگوید الان آمریکایی ها در حال انجام دادنش با هوتی ها هستن. یعنی به جایی که بخوان برون تخریب های گسترده انجام بدن، میرون مستقیم سراغ رهبران اصلی هوتی ها. و نکته سوم این است که الان کارشناسان میگویند به خاطری که آمریکایی ها در یمن جنوبی اونجایی که هوتی ها هستن حضور نظامی ندارن، سرباز ندارن، نمیشه الان دقیقاً فهمید که چقدر تاثیر گذاشته است این حملاتی که انجام دادن آمریکایی ها بر روی رفتار هوتی ها، بر روی مدیریت هوتی ها. و نکته دیگری هم که بهش اشاره میکنن این است که باید دید در طول چند ماه آینده که چقدر رفتار هوتی ها نسبت به اون چیزی که تا حالا بوده است تغییر خواهد کرد. چون دولت بایدن هم اگه یادت باشه فردا هر از گاهی حمله میکرد، عربستان سعودی هم 7 سال حمله کرد از طریق هوایی، اما رفتار هوتی ها تغییر نکرد. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی در کنگره آمریکا. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماست. آقای سعدزاده، حوثی‌ها سال‌هاست که الان مشکلی بزرگ در منطقه هستن، اول برای سعودی‌ها، حالا برای اسرائیلی‌ها. آمریکایی‌ها هم به خاطر اونطوری که دست کم در این چت گروهیشون منتشر شده به خاطر آزادی حمل و نقل دریایی نگران اقدامات حوثی‌ها هستن تا اندازه قابل توجهی. چقدر به نظر میاد که این حملات گسترده آمریکا الان شرایط رو داره تغییر میده؟ کاملا داره تغییر میده. حوثی‌ها کم کم دارن به عنوان عامل نظامی از منطقه حذف میشن و این تصمیمی است که ترامپ گرفته و من اعتقاد دارم که اون مسئله آزادی کشتیرانی در دریای سرخ خیلی خیلی مسئله مهمی هست برای آمریکایی‌ها، چون همون جلسه معروفی که به اصطلاح چتش علنی شد در اونجا آقای ونس معاون آقای ترامپ میگه که ما 3/4 از کشتی هامون مجبور میشن که به آسیا میرن و یا از آسیا میان مجبور میشن که به دریای سرخ نرن، کل آفریقا رو دور بزنن، از کانال سوئز نرن و این میلیون ها
دلار به ما و به تجارت جهانی ضرر میزنه. مصر در حقیقت درآمدش نفت شده از کانال سوئز و حوثی‌ها با اینکه توان عمده اونجوری نداشتن مثل حزب الله لبنان یا مثل گروه هایی که یا مثل حکومت اسد یا هشت شعبی عراق، ولی با این اقداماتی که میکردن واقعا موثر بودن. یعنی در حقیقت باعث شده بود که جهان رو تحت تاثیر قرار بذارن و به ظاهر در دفاع از فلسطینی‌ها. ولی الان دیشب 18 بار خبرنگارتون گفت 40 بار، بعضیا ارقام دیگری رو میگن، ولی 18 بار واقعا دقیق است. به خیلی از مناطق حساس حوثی‌ها حمله شده. ظاهرا بخشی از نیروهای رهبری مذهب حزب الله نه حوثی‌ها از بین رفته و اون چیزی که به نظر من خیلی جالب اومد سکوت ایرانه. یعنی شما تمام سعی‌های ایران رو که نگاه کنید امروز با این حملات وسیعی که انجام گرفته، نه در تصنیم، نه در فارس، نه خبرگزاری ایرنا، نه ایسنا، هیچ کدامشون خبری ندادن از این حملات، چون میدونن که اگر و اینها ستونهای این امارت گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی که یکی داره فرو میریزه. کاملا درسته، ولی خب حوثی‌ها یه مقدارم مشکلات خود درونی یمن هستن. حوثی‌ها ترس از این دارن که با این قطع شدن به اصطلاح امکانات نظامیشون دیگه اصلا از معادله درونی قدرت‌های درون یمن هم هست بشن و دیگه کسی در خود یمن اینها رو جدی نگیره و عملاً قدرتشون در یمن از دست بگیره. من در حال توضیح این مسئله بودم که در اثر سکوت جمهوری اسلامی درباره این ابعاد حملات چهارشنبه گذشته به همین شدت و حدت بوده، امروز صبح بوده و آقای ترامپ همین امروز هم پس از این حملات گفته که ما این حملات رو ادامه خواهیم داد. یعنی در حقیقت علیرغم این ابعادی که ما می‌بینیم و خبرنگارتون توضیح داد، مسئله سکوت جمهوری اسلامی خیلی خیلی معنیدار هست. درست که جمهوری اسلامی هم هیچ کاری نمیتونه بکنه، مجبور بپذیره این کار رو و این کاری رو که آمریکا داره میکنه و عملا شاهد این هست که حوثی‌ها هم یکی از نیروهای نیابتی منطقه‌ای است که دارن از بین میرن و کارهای ایران برای حضور نظامی و سیاسی در منطقه واقعا داره همه از بین میره و این به همین علت هم باعث شده برای اینکه ردی هم به این سخنان که با مسئله مذاکره با آمریکا بین ایران و آمریکا کردید زده باشم، اینه که باعث میشه که ایران، جمهوری اسلامی در مذاکراتش مجبور بشه با آمریکا بسیار بسیار کوتاه‌تر بیاد، حتی در مسئله سیاست‌های منطقه‌ایش نه اتمی و غیره صحبت بکنه. در مورد سیاست منطقه‌ایش هم مجبور هست عقب نشینی بکنه، چون عملاً کارهاشو از دست میده. این مسئله هفته هاست در حقیقت، یعنی چند روز آینده. ممنونم از شما علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت آلمان. ساعتی پیش اسرائیل برای اولین بار بعد از آتشبس با حزب الله به 3 نقطه در ضاحیه بیروت حمله کرد. ارتش اسرائیل میگه هدف این حملات ساختمان‌های متعلق به حزب الله یا مراکز ذخیره پهپادهای این گروه بودند. ارتش اسرائیل همینطور از رهگیری 2 راکت شلیک شده از لبنان خبر داده، هرچند که حزب الله دست داشتن در این اقدام رو رد کرده. همزمان وزیر دفاع اسرائیل هشدار داده هر تهدیدی علیه شهرهای شمالی با پاسخ شدید در بیروت مواجه میشه. اگر در کریات شمونا و جوامع منطقه الجلیل آرامش نباشد، بیروت هم آرامش نخواهد داشت. با هر تلاشی برای آسیب زدن به جوامع الجلیل، سقف خانه‌ها در منطقه ضاحیه بیروت به لرزه در خواهد آمد. من اینجا پیام روشن به دولت لبنان می‌فرستم: اگر توافق آتشبس را اجرا نکنید، ما آن را اجرا خواهیم کرد. ما به ساکنان الجلیل وعده صلح و امنیت داده‌ایم و به این وعده عمل خواهیم کرد. اردوان روزبه خبرنگارمون از مقابل کاخ سفید با ماست. اردوان، به نظر میرسه که عملاً آتشبس نقض شده.
مهمترین نکته در نقض آتش بس این هستش که موضوع فقط مسئله شلیک قطره‌چکانی نیست. اصطلاحی که آقای نتانیاهو امروز در صحبتاش به کار برد، گفت اهمیت نداره که این شلیک‌ها به طور گسترده یا حتی قطره‌چکانی باشه و به هر شکلی باشه اسرائیل کوبنده به این پاسخ خواهد داد. دلیل حرف آقای نتانیاهو این هستش که مسئله فقط موشک نیست. مسئله این هستش که در شمال اسرائیل پس از آغاز 7 اکتبر و حملات حزب الله در عمل بخش عمده از مردم احساس ناامنی میکنن و به خانه‌هاشون برنگشتن و حالا با وعده آقای نتانیاهو و قولی که داده برگشت اونها با کوچکترین شلیکی میتونه تهدید و بحران داخلی براش داشته باشه. به همین دلیل با قدرت با اینها داره برخورد میکنه. حمله امروز به زاییه که تقریبا 3 مرکز و 3 ساختمان رو با هشدار قبلی مورد هدف قرار داده، به گفته ارتش اسرائیل مناطقی بوده و مراکزی بوده که پهپادها، دپو پهپادها و محل نگهداری موشک‌ها و تجهیزات حزب الله بوده. از طرف دیگه در جریان باید قرار بگیریم که دولت ترامپ هم مجدانه در پی تحریم‌های حداکثری علیه جمهوری اسلامی و نیروهای نیابتیش 5 شرکت و مجموعه‌ای که مرتبط با پولشویی‌های حزب الله بوده تحریم کرده. در همین حال جوزف اون هم داره میگه که ترجیح میده که این رابطه در واقع این آتش بس شکسته نشه. اما به طور مشخص اگرچه حزب الله میگه شلیک نکرده، درست در روز قدس این تلاش که ساعت صبحگاهی در شمال اسرائیل اتفاق افتاده هشداری هستش برای اسرائیل و تاکید آقای نتانیاهو که میگه سقف هر خانه‌ای که در شمال اسرائیل در کریات شمونا یا جای دیگه یا در جلیل مورد تخریب یا فرو ریختن قرار بگیره معادل اون در بیروت و در زایه اتفاق خواهد افتاد. پیش از این هم رهبر حوثی‌ها تاکید کرده بود که اگر در واقع اسرائیل مورد حمله قرار بده که مناطق حزب الله رو، اون نیروهای حوثی حزب در واقع اسرائیل رو مورد هدف قرار خواهند داد. این در حالیه که عملاً چنین وعده عملی نشد و موشک‌ها راهگیری شده و امریکا هم مجدانه با حضور در خاورمیانه و همچنین اقیانوس هند در عمل تلاش کرده اثبات بکنه که نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی توان حرکتیشون رو به طور مشخص در حال از دست دادن و اضمحلال هستند. به هر حال شکستن صلح در مناطق شمالی یک طرفش قطعاً روی در واقع انگشت نشانش به سمت جمهوری اسلامی خواهد بود، به دلیل اینکه جمهوری اسلامی پیش از این هم همونجوری که گفته شده با کمک‌های مالی، با پولشویی‌ها و انتقال پول تمام تلاشش رو کرده که دوباره احیا بکنه حزب الله رو. اما جوزف اون ساعتی پیش اعلام کرد هیچ نوع پروازی دیگه از تهران اجازه نشستن در فرودگاه رفیق حریری رو نخواهد داشت. این معنی هستش که دولت لبنان مجدانه تلاش خواهد کرد که دیگه حزب الله نتونه خودش رو احیا بکنه. همچنین دولت اسرائیل هم همچنین تلاش رو داره انجام میده. به نظر میرسه با چنین مسیری هستش که حزب الله در عمل رو به اضمحلال است و اگر فرض کنیم حوثی‌ها که حامیان دور عملیات حزب الله بوده، قاعدتاً اونها هم از بین رفته باشن، وضعیت فعلا برگ برنده دست اسرائیله. ممنونم از تو همکارم اردوان روزبه از مقابل کاخ سفید در واشنگتن. کامران متین استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس هم از برایتون به ما پیوسته. آقای متین، یک تصویری داره از منطقه به دنیا مخابره میشه به خصوص با این حملات گسترده که اسرائیلی‌ها علیه حزب الله کردن، از طرف دیگه حملاتی که آمریکایی‌ها علیه حوثی‌ها انجام دادن و اقدامات دیگری که داره صورت میگیره که برنامه به نظر فقط مهار این گروه‌ها که بیشترشون هم گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی هستند نیست. به نظر میرسه که برنامه محو کامل اونهاست. بله، خب این به خصوص تا جایی که به اسرائیل برمیگرده نابودی کامل این گروه‌ها به خصوص حزب الله بعد از حماس در اولویت اینها هست و تلاش اسرائیل به خصوص در رابطه با لبنان این است که جلوی بازسازی حزب الله رو بگیره و امکان این رو نده که با گذشت زمان جمهوری اسلامی بتونه کمک‌هایی رو به این جریان برسونه که بتونه خودش رو بازسازی بکنه و در این حال به نظر میرسه که خب حزب الله اسرائیل تلاش میکنه که جو سیاسی که در داخل لبنان بعد از ضعیف شدن خیلی شدید حزب الله در این یک سال خورده‌ای به وجود اومده، زمینه رو برای اینکه به لحاظ سیاسی هم حزب الله از اون امکانات و نفوذی که قبلا داشته در سیاست لبنان محروم بشه و دولت لبنان بیشتر و بیشتر بتونه که
اعمال بکنه حاکمیتش رو بر تمامی خاک لبنان. هرچند یکی از مسائلی که عنوان شده از سوی رئیس جمهور لبنان که در فرانسه بود با آقای ماکرون دیدار کرد این هست که هنوز این آتش بس که حزب الله البته اصرار داره که نقضش نکرده، علیرغم این آتش بس هنوز اسرائیل در چند نقطه در جنوب لبنان نیروهاش همچنان هستن و خارج نشدن. اما در مورد حوثی‌ها خب مسئله پای آمریکا هم هست، کشورهای غربی و کشتیرانی بین‌المللی، و در این حال من فکر می‌کنم مسئله ایران هم متصل هست به شدت و ابعاد حملاتی که به اونها میشه، چون اگر قرار باشه این مذاکرات غیر مستقیمی که ظاهراً بین ایران و دولت ترامپ در عمان در جریان هست به نتیجه نرسه، ایالات متحده طبق نشانهایی که ما تا الان دیدیم از کاخ سفید بیرون اومدش صادر شده، خب به ایران، به تاسیسات هسته ایران، تاسیسات نظامی ایران حمله خواهد کرد و اونها میخوان در چنین حالتی تا اونجایی که ممکنه نیروهای نیابتی ایران رو ضعیف کرده باشن که حداقل از اون جبهه اونها دچار مشکلات عملیاتی و نظامی نشن و فقط تمرکز بکنن روی جمهوری اسلامی. این توافقات نظامی خب بسیار زیاد بوده انصافاً، اما خب خیلی از این گروه ها ریشه های ایدئولوژیک دارن، خیلی هاشون نفوذ قابل توجهی در اذهان مردم منطقه دارن. چقدر فکر میکنید که واقعاً با مدد این حملات نظامی ریشه کن کردن اونها در دست کم میان مدت ممکن خواهد بود؟ من فکر کنم بسته به اینکه در مورد کدوم از این نیرو حرف میزنیم شاید وضعیت کمی متفاوت باشه. مثلا در لبنان اگر شما به حزب الله دقت بکنید، مسئله فقط عملیات‌های نظامی حزب الله علیه اسرائیل و مثلا مشروعیتی که از اون طریق می‌خواست در جامعه عرب و نزد افکار عمومی دنیای عرب که خب حداقل بخش قابل توجهشون طرفدار فلسطینی هستن کسب بکنه. بخشی از نفوذی که حزب الله داشت ناشی از این بود که از طریق امکانات مالی و اقتصادی که جمهوری اسلامی بهش میداد میتونست به عنوان یک شبه دولت حداقل در مناطق جنوب لبنان که شیعه‌ها اکثریت بودن عمل بکنه، امکانات رفاهی و مدرسه و خونه بسازه برای هوادارانش، برای بدنه اجتماعی خودش، و وفاداری در واقع پایه اجتماعی حزب الله صرفاً ایدئولوژیک نبوده، هرچند جنبه ایدئولوژیکش خب قطعاً مهم هست. در دراز مدت اگر این امکانات رفاهی و در واقع زمینه‌های اقتصادی زندگی اجتماعی در اونجا حزب الله نتونه تامین بکنه و این افراد، این اجتماعات مجبور بشن دوباره با دولت مرکزی به اشکال مختلف مرتبط بشن، خود به خود نفوذ سیاسی گروهی مثل حزب الله هم زائل خواهد شد و به تبع اون امکان بازسازی نظامی همچین جریانی هم از بین خواهد رفت. من فکر میکنم که این اتفاقا خشکاندن ریشه‌های اقتصادی و مالی حزب الله بخش مهمی از استراتژی آمریکا و اسرائیل هست در رابطه با لبنان. در مورد حوثی‌ها وضعیت کمی فرق میکنه، چون هم بالاخره کشور بزرگتری هست، هم امکانات بیشتری دارن و هم دلایلی که حوثی‌ها برای حملاتشون دارن الزاماً همون دلایلی نیست که حزب الله یا مثلا حماس دارن، هرچند اونها ادعا میکنن دارن از فلسطینی‌ها حمایت میکنن، ولی واقعیت اینه که در یمن یک جنگ داخلی وجود داره که هنوز به پایان نرسیده و گروه‌هایی وجود دارن در اونجا در قسمت‌های شرقی یمن که به امارات متحده عربی وابسته هستن، نزدیک هستن به عربستان سعودی، نزدیک هستن و در این جنگ داخلی خب یک جنگ مشروعیت در واقع کسب کردن هم وجود داره و بخشی از این حملات حوثی‌ها این هست که خودشون رو به عنوان طرف مذاکره قدرت‌های بزرگ بین‌المللی معرفی بکنن و از این جهت در عرصه داخلی هم خودشون رو به عنوان قدرت غالب در واقع تحکیم بکنن. ممنونم. کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون. متشکرم. زلزله قدرتمند به بزرگی 7.7 ساعتی پیش میانمار و جنوب شرق آسیا رو لرزون که منجر به کشته شدن 10 نفر و خساراتی گسترده شده. در میانمار دست کم 144 نفر تا این لحظه در این زلزله جان باخته و بیش از 700 نفر زخمی شدند. مقامات از احتمال افزایش تلفات خبر دادند. ارتش میانمار وضعیت اضطراری اعلام کرده و خواهان کمک از کشورها و نهادهای بین‌المللی شده. در تایلند هم مقامات از احتمال پس لرزه ها هشدار دادند. در بانکوک پایتخت تایلند امدادگران در جستجوی 81 نفرند که در آوار یک آسمان خراش در حال ساخت گرفتار شدند.
در حال حاضر اطلاعات ما بسیار محدوده. با گذشت زمان گستردگی خسارات مشخص‌تر میشه، اما همونطور که همکارمون اشاره کرد میتوان پیش بینی کرد که آسیب و خسارات بسیار جدی است. این وضعیت برای افرادی که به دلیل بحران طولانی مدت میانمار در شرایط شکننده‌ای به سر میبرند به مراتب وخیم‌تر خواهد شد. طی چند ساعت آینده اطلاعات دقیق‌تری به دست میاد، اما باید تاکید کنم که ما عمیقاً نگران پیامدهای انسانی احتمالی این زلزله هستیم. همکارم رازی دانش از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوسته. رازی، تصاویری که در شبکه‌های اجتماعی می‌بینیم بسیار هولناک و تکان دهنده است. چه بوده تا حالا واکنش‌های داخلی و بین‌المللی؟ بله فرداد، متاسفانه همینطوره. من تا همین لحظه داشتم تمام این تصاویر رو میدیدم. آخرین ویدیویی که من در رویترز دیدم فرو ریختن یک معبد قدیمی و باستانی بود در یکی از شهرهای میانمار. همین الان که من و تو داریم حرف میزنیم در میانمار ساعت کمی از نیمه شب گذشته و این زلزله به وقت محلی حوالی ساعت 1 بعد از ظهر اتفاق افتاده، یعنی شاید چیزی بیشتر از 12 ساعت پیش این زلزله اتفاق افتاده. همین چند دقیقه پیش رئیس حکومت نظامی در میانمار جلوی دوربین‌های تلویزیون اومد و اعلام کرد، از تمامی کشورها درخواست کرد که هر آنچه میتونن و در توان دارند کمک بکنن به میانمار. این اتفاق خیلی نادریه به خاطر اینکه حکومت نظامی میانمار که در طول 4 سال گذشته حکومت رو در دست داشته، خیلی وقتا به خاطر مشکلات داخلی هیچ وقت کمک‌های بین‌المللی رو قبول نکرده و الان حتما در یک وضعیت نابهنجاری هست. دسترسی‌های داخلی کاملا محدود شده. در واکنش‌های جهانی هم باید بگم که ترامپ ساعتی پیش گفت من با مقامات میانمار صحبت کردم و ما قراره که به اونا کمک‌هایی بفرستیم. آژانس توسعه بین‌المللی آمریکا USAID هم اعلام کرده که قراره یک تیم واکنش سریع بفرسته. USAID که چند سال پیش کمک‌هاش رو به میانمار قطع کرده بود. سازمان ملل گفته ما یک صندوق فوری میگذاریم و کشورهای همسایه هم از جمله هند و چین گفتن ما کمک‌های فوری رو و از جمله منابع بشری رو که داریم و تیم‌های امدادرسانمون رو به میانمار میفرستیم. برآوردها از تخریب و آمار کشته‌ها چه بوده تا حالا؟ تا الان واقعا نمیشه به هیچ آماری تکیه کرد، چون همین الانی که ما داریم صحبت میکنیم میگیم 144 نفر فقط در میانمار کشته شدن. آمار هر لحظه داره بیشتر میشه. در تایلند گفته بودن تا 1 ساعت پیش بود 8 نفر، الان داره میشه 9 نفر، تا همین لحظه هم شده 10 نفر. آمار همچنین داره بیشتر و بیشتر میشه. تخریب ها بیشتر شده. بر علاوه ساختمان ها و تصاویری که ما در شبکه‌های اجتماعی دیدیم فرو ریختن، ترس از این هست که بعضی سدها هم بریزن، بترکن. یکی از این سدها تخریب شده بر اثر این زلزله و در بخشی از یکی از شهرهای میانمار آب در بعضی خانه ها راه پیدا کرده. وضعیت واقعا خیلی وضعیت قابل کنترلی نیست، به خاطر اینکه حکومت نظامی میانمار در چند سال اخیر رسانه‌های محلی رو بسته و نمیشه به آمار خیلی جدی و خیلی قوی که حکومت میانمار داره ارائه میکنه نمیشه خیلی بهش تکیه کرد. اما سازمان زلزله شناسی آمریکا گفته که ما احتمال میدیم که آمار تلفات به هزاران نفر برسه، کما اینکه تا الان بیشتر از 700 نفر فقط در میانمار زخمی شدند و ممکنه این آمار هر لحظه بیشتر و بیشتر بشه. و چیزی که هست متاسفانه اینه که بله، نه بگو، جملتو تمام کن. ممنونم از تو. رازی دانش همکارم از استودیوی ما در واشنگتن با ما تصاویر همطور که در بخشی از همین گزارش هم دیدید بسیار تکان دهنده بوده. سازمان امدادرسانی پزشکان بدون مرز میگه که وضعیت در میانمار بسیار پیچیده است، چون خطای ارتباطی قابل توجهی در برخی مناطق به شدت آسیب دیدن و ارتباطات بسیار دشوار هست. همونطور که همکارم رازی هم اشاره کرد، بیم اون میره که تعداد تلفات چه در میانمار چه در تایلند که تصاویر زنده رو از پایتخت اونجا بانکوک الان دارید میبینید در سایت‌های پیش رو بیشتر هم خواهد شد. احتمالاً تصاویر تکان دهنده اون رو در شبکه‌های اجتماعی دیدید. اگر به سایت و شبکه‌های اجتماعی ایران اینترنشنال هم رجوع بکنید بخشی از این تصاویر رو میتونید ببینید. اجازه بدید برنامه رو با همین تصاویر زنده از پایتخت تایلند بانکوک به پایان ببرم. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم دوباره ببینید.